الحمد لله الذي أبدع الأفلاك والأرضين، والصلاة والسلام على من كان نبيا والآدم بين الماء والطين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، بنام خداوندي رحمت گستری بر خاصهام و با عرض درود سلام و خسته نباشید خدمت تک تکی بیننده های تلویزیون خورشید، دوستداران و علاقمندان برنامه زیبای فقهی خانواده. امیدوار هستم در هر جا که هستین شاد و کامیاب و کامگار و موفق باشین و از داشته های امروز برنامه تا لحظات و دقایق پیش روز سوت ببرین و ما را همراهی بکنین. دوستان حت عزیز، طوری که در جلسات قبلی هم وعده سپردیم که بحثمان پیرامون مراحل تشکیل خانواده مقدمات ازدواج است و در مقدمات ازدواج خواستگاری عنوانمان بود و عنوان بحث قبلی من موانع خواستگاری بود. با کدام زنها خواستگاری صورت می گرفت و با کدام زنها صورت نمی گرفت. آمدیم دو تقسیم کردیم نظر به آیات مبارکات که یک حرمت مؤبد بود، یک تعداد زنایی که به هیچ قیمت با اونا ازدواج صورت نمی گرفت و خواستگاری نمی شد، هیچ وقتی حلال نمی شد، که اونها محرمات سببی بود و رضایی بود و دامادی یا مساهرت بود. آمدیم راجع به محرمات سببی یا خیشاوندی که چهار بخش بود صحبت کردیم و همچنین در مورد محرمات دامادی هم صحبت کردیم. علمیم در مورد زنانی که حرمتشان مؤبد است با اونا ازدواج نمیشه، حرمت رضایی است. با مادران و خواهرانی رضایی قرآن میگه ازدواج نمیتونید. و امهاتکم اللاتی ارضعنکم و اخواتکم من الرضاع. نکاح و ازدواج و خواستگاری حرام است با مادران رضایی و خواهران رضایی. مسئله رضاعت دوستای نهایت عزیز که امروز متاسفانه به یک منزل بسیار بزرگ در وطن عزیز ما، نظر به اعمال و غفلتی که ما و شما میکنیم، به تفاوتی که ما داریم، به یک موزل بسیار بزرگ تبدیل شده. به این معنا که احتمال داره به صدها خواهر ما با برادر رضایی خود ازدواج کرده باشه و به صدها برادر ما با مادر و خواهر رضایی خود ازدواج کرده باشه. و رسول پاک صلی الله علیه و سلم می فرماید هر آنچه که سبب یا نسب حرام می سازه، رضاعت هم حرام می سازه. هر آنچه که به اساس نسب حرام است، به اساس رضاعت هم حرام است. پس قضیه خیلی مهم است. و احتمال داره که هزارها خانواده با خواهر و مادر رضای خود ازدواج کرده باشه. اگر 10 سال از ازدواجش سپری شده باشه، از او دختر و پسر به دنیا آمده باشه، به مجردی که می دانن که این خواهر رضایی ما و این برادر رضایی ما است، عاجل نکاحشان فسخ میشه. ادامهش هر لحظهش زنا محسوب میشه و زنای کبیره، گناه کبیره محسوب میشه. علتش چیست؟ چرا حرمت رضاعت حرامه؟ چرا کسی که از شیر کسی، یک طفلی که از پستان یک مادر یک خواهر شیر میخوره، چرا حرام میشه؟ علتش چیز؟ علتش ایست که شیر اگر کم باشه یا زیاد، وقتی از سینه یک مادر به معده یک طفل انتقال میکنه، سبب رشد جسمی طفل میشه و طفلی که در یک خانه رشد جسمی یافته به نحوی فرزند او خانواده است. در نزد امام شافعی رحمه الله رضاعت زمانی ثابت میشه که یک طفل در مدت 2 سال، یعنی اضافه از 2 سال نباشه، که در مسئله 2 سال اتفاق است بین علما که طفل وقتی شیر مادر بخوره رضاعت ثابت میشه که 2 سال باشه، از 2 سال بیشتر سنش نباشه. امام شافعی رحمه الله میگه که 5 مرتبه از سینه یک مادر به معده یک طفل شیر انتقال بکنه، حرمت رضاعت ثابت میشه. اما جمهور علما و اکثر علما به این نظرن که به مجردی که شیری از سینه یک مادر به معده یک طفل انتقال کرد، در صورتی که 2 سال کمتر یا 2 ساله باشه، در این صورت حرمت رضاعت ثابت میشه.
این پسر اگر دختر است، اگر پسر است، اولاد او خانواده میشه، محرم او خانواده میشه و هیچگاه نمیتونه با دختری از او اگر پسر است ازدواج بکنه، اگر دختر است پسری از او با او ازدواج کرده نمیتونه. پس سوم گفتیم حرمت رضایی است، حرمت مؤبد است. اولش سببی، دومش دامادی، سومش رضایی. حالی بل میگردیم دوستای عزیز به حرمت موقت. زنانی هستند که ازدواج با اونا حرمتش موقت است. نظر به یک سبب ما باید منتظر باشیم با اونا ازدواج نکنیم. بعد از او که امو علت از بین رفت، ازدواج یا حرمت ازدواج برداشته بشه، بعد با ما اجازه است که خواستگاری بکنیم. اول زنانی مطلقه. خوب طلاق هم سه طلاق است. طلاقی دو طلاق، طلاق رجعی است. طلاقی است که شوهر حق مراجعه را به خانم خود داره. در امین مرحله یا وقفه طلاق رجعی که حق رجوع شوهر به خانم خود داره، هیچ نوع خواستگاری اجازه نیست، نه صریح نه کنایه. اما در طلاق، در عدت زن، در صورت در عدت طلاق با این یا طلاق مغلظ قرار داشته باشه، همسر خود به طلاق ثلاثه طلاق کرد، که انشاءالله ما بحث طلاق به شکل تفصیلی در جای خود خواد داشتیم. صرف امروز صحبت ما ایست که با کدام زنا ازدواج میشه و با کدام زنا ازدواج نمیشه، کدام زنا حرمتشان موقت است، کدامش مؤبد است. اولش گفتیم در حرمت موقت زنانی مطلقه طلاق مغلظه است، زنی که در عدت طلاق قرار داره، و دومش زنانی که در عدت وفات شوهر است. شوهر یک زن وفات میکنه، اگر حامله دار است تا وضع حمل منتظر می باشه، اگر حامله دار نیست 4 ماه و 10 روز ای زن سوگوار است، ای زن سوگوار است. پس در امی مدت هیچ مرد اجازه نداره زنی که در طلاق عدت، در عدت طلاق شوهر و زنی که در عدت وفات شوهر قرار داره به ای زن خواستگاری بکنه. گرچن اسلام عزیز خواستگاری کنایه را که قرآن کریم عریض میگه اجازه داده است، اما به شکل صریح خواستگاری از او زنه کاملا حرام میدانه. علت حرمت خواستگاری از زنی که در قید عدت وفات است چیست دوست عزیز؟ از یک طرف ای زن سوگوار است، ای زن سوگوار است و ای زن به نحوی ماتم داره، غم داره. از طرف دیگر احساسات و عواطف خانواده داماد رعایت می شود. در صورتی که چند روز از وفات شوهر نشده باشه، از طلاقش نشده باشه، عاجل ای زن خواستگاری شود، اینجا احساسات خانواده داماد یا پسر یا میت برانگیخته میشه، امکان داره دشمنی صورت بگیره، امکان داره که کینه و عداوت و منجر به اختلاف و بدبختی شود. به خاطر احترام به احساسات و عواطف خانواده میت یا ورثه از او، باید تا وقتی که عدت این دختر سپری نشده، این زن سپری نشده، از ای باید خواستگاری صریح صورت نگیره. اما راجع به خواستگاری الفاظ به لفظ کنایه، علمای کرام اختلاف دارن و قرآن کریم هم میگه که ولا جناح علیکم فیما عرضتم به من خطبه النساء او اکننتم فی انفسکم علم الله انکم ستذکرونهن ولکن لا تواعدوهن سرا الا ان تقولوا قولا معروفا ولا جناح علیکم فیما عرضتم. کدام گناهی بر شما نیست در صورتی که به الفاظ کنایی از زنی که در قید عدت وفات و یا طلاق شوهر است خواستگاری بکنین، یا در دل خود تصمیم بگیرین که با این زن من ازدواج میکنم، پلان داشته باشین. علیم الله، خدا میدانه انکم ستذکرونهن، که شما چنین چیزی را میخواهین و چنین چیزی را اراده دارین، ولکن لا تواعدوهن سرا، ولی شما اجازه ندارین که به همراه همسر به شکل پنهانی و سری وعده ازدواج بتین، به همراه او دختری که یا او زنی که در قید یا در عدت وفات شوهرش قرار داره. الا ان تقولوا قولا معروفا، مگر ای که سخن نیک بگوین. سخن نیک عبارت از خواستگاری به الفاظی کنایی است، که ادامه بحث را بعد از نشر یک حدیث مبارک دنبال کنین، با ما باشین.
وعن معاوية بن حيدة رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، ما حق زوجة أحدنا عليه؟ قال: أن تطعمها إذا طعمت، وتكسوها إذا اكتسيت، ولا تضرب الوجه، ولا تقبح، ولا تهجر إلا في البيت. حديث حسن رواه أبو داود. از معاوية ابن حيدة رضي الله عنه روایت است که گفتم یا رسول الله صلی الله علیه و سلم، زنان بر ما چه حقی دارند؟ فرمود: چون طعام خوردی طعامشان دهی، و چون لباس پوشیدی او را لباس بپوشانی. با صورت زن سیلی مزن، و با او نگو خدا تو را زشت سازد، و جز در خانه از او دوری مکن. باز هم دوستان نهایت عزیز، به ادامه بحثمان پیرامون مقدمات ازدواج و عنوان بحثمان از موانع خواستگاری شما را دوباره خوش آمدید میگم. صحبت اینجا بود که زنانی که در قید عدت هستند، به شکل صریح از اونا خواستگاری حرام است، هیچ کس اجازه ندارد. به خاطر احترام به احساسات و عواطف خانواده میت و یا ورثه از او و یا هم به شوهر از او اجازه ندارد. اما خواستگاری به شکل الفاظ کنایی جواز داره و قرآن کریم میگه اگر در دل خود تصمیم میگیری که شوهرش وفات کرده ایره من خواستگاری میکنم، یا به الفاظ کنایی میگی که انشاءالله بعدن بس ترجمه آیات مبارکه ما الفاظ کنایی رم خدمت شما عرض میکنم که الفاظ کنایی کدام الفاظ است که با زن مطلقه یا با زنی که در قید عدت است، عدت وفات است، چی گونه خواستگاری صورت بگیره. قرآن کریم میگه ولکن لا تواعدوهن سرا الا ان تقولوا قولا معروفا. شما به شکل پوشیده و سری وعده ازدواج به اونا نتین، مگر ای که سخن شایسته و سخن نیک که عبارت از الفاظ کنایی خواستگاری است برش بگوین. اما ولا تعزموا عقدة النكاح، تصمیم به نکاح نگیرین. حتی یبلغ الکتاب اجله، تا وقتی که عدت ازی تکمیل نشده باشه، عدتش سپری نشده باشه، شما تصمیم به ازدواج نمیگیرین. فعلمو بدانین که خداوند جل ذکره میداند آنچه که در دلهای شماست. واحذروا، و از نافرمانی امر خدا پرهیز بکنین. پس خودی الفاظ کنایی کدام است دوست عزیز؟ الفاظ کنایی خواستگاری، طور مثال پیش می دختری که یا می زنی که شوهرش وفات کرده یا در قید عدت طلاق و یا عدت وفات است، برش میگی، اجازه میگیری، برش میگی که من میخوایم با یک زنی نیک ازدواج بکنم، یک زنی صالح ازدواج بکنم، یک زنی که دارای اینی مواصفات خوب است، یا به اصطلاح برش میگی من پلان ازدواج دارم، یا برش میگه که پیش رویت یک امر بسیار خوب است، یعنی تو در خوبی قرار داری، احتمال داره یک کار خوب پیش رویت صورت بگیره، امکان داره در زندگیت یک تغییرات بیاید، و همچنان پیشکش کردن تحفه و هدیه هم برای اون زنی که در عدت وفات است مشکل نداره، اگر تحفه و هدیه برش پرداخته میشه یه هم مشکل نداره، و همچنین از خود تعریف میکنی، از نسب خود تعریف میکنی برای این زنی که در قید عدت است، اما صریح گفته نمیتونی که من میخوایم با تو ازدواج کن، این لفظ استعمال کرده نمیتونی، برش میگی که من پلان ازدواج دارم، برش میگی که من با زن ازدواج میکنم که این صفات داشته باشه، و همچنان از خود تعریف میکنی پیش روی از او، و تحفه و هدیه برش داده میتونی و مسائل دیگه. حضرت ابو جعفر محمد بن علی بن حسین نواسه رشید امام انبیا محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم با دختری حضرت حنظله که شوهرش وفات کرده بود داخل شد. شوهرش وفات کرده و ای در عدت وفات شوهر است. برای از او میگه که اگر اجازت باشه ای فلانی، شما میفهمین که نسبت ما با پیغمبر چگونه است؟ نسب ما چگونه یک نسب است؟ یعنی نسب ما عالی است، چرا من نواسه پیغمبر هستم؟ و بعد میگه که از موقف جایگاه من تو خبر داری. بعد دختر حنظله برش میگه که خدا تو را رحمت کنه،
تو خبر نداری که من در عدت وفات شوهر قرار دارم، چگونه از من خواستگاری میکنی؟ بعد او برش میگه که ما از تو خواستگاری صریح نکردیم، بلکه به الفاظ کنایی از تو خواستگاری کردیم. و پیغمبر گرامی اسلام صلی الله علیه و سلم از حضرت ام سلمه مادر مؤمنین از به الفاظ کنایی خواستگاری کرد، وارد شد، برش گفت که و میفهمی که من فرستاده الله هستم و از جایگاه ما، از اصل و نسب ما بهتر معلومات داری. پس دوستان نهایت عزیز، خواستگاری با الفاظ کنایی جایز است، اما با لفظ صریح جایز نیست. گفتیم اولش حرمت موقت با زنی که در عدت طلاق است، طلاق مغلظه. دوم زنی که در عدت وفات شوهر است، انسان خواستگاری نمیتونه مگر با الفاظ کنایی. سومش با زنی که قبل از تو کسی دیگه از او خواستگاری کرده باشه، با خواستگار برادرت، با خواستگار یک دوستت تو نمیتونی بالای خواستگاری از او خواستگاری بکنی. چرا؟ این منجر به دشمنی میشه، منجر به اختلاف میشه، امنیت از بین میره و دها حتی منجر به قتل و کشتار در برخی مناطق ما شاهدش هستیم. علتش چیست که ما بالای خواستگار یک مسلمان خواستگاری نکنیم؟ احتمال داره که پول ما کمتر باشه، پول از این خواستگار دوم بیشتر باشه، یا شکل و قوارش بهتر باشه، امکاناتش بیشتر باشه. وقتی ما خواستگاری کردیم و خانواده دختر هم به ما جواب مثبت داده که ما مشوره میکنیم، بعدا برتان احوال میتیم و تصمیم میگیریم، در اینجا مداخله نفر دوم یا خواستگار دوم باعث میشه که اونا از تصمیم خود منصرف میشن و با خواستگار دوم جواب مثبت میده. اینجا جوان اول یا خواستگار اول صدمه روحی میبینه، متضرر میشه. پس به این خاطر دوستان نهایت عزیز، با خواستگاری برادر مسلمان ما خواستگاری کرده نمیتونیم. به این خاطر عقبه بن عامر رضی الله تعالی عنه میفرماید المؤمن اخو المؤمن، مؤمن برادر مؤمن است. ولا لا يحل له ان يبتاع على بيع اخيه، هرگز حلال نیست این که بر بیع برادر خود بیع بکنه. در یک دکان تو قرار داری، میخوای امرای دکاندار معامله بکنی، چیزی را بخری، متاعی را بفروشی، نفر سوم در اینجا در بیع تو مداخله کرده نمیتونه. چه قسمی که امروز متاسفانه این خدعه و فریب در بازار ما و شما مشاهده میشه، بر بیع برادر تو بیع کرده نمیتونی. ولا یخطب على خطبت اخیه حتی یذر، بر خواستگار برادر هم شما خواستگاری کرده نمیتونی تا وقتی که او منصرف شود. در صورتی که او منصرف شد، بعد تو میتونی خواستگاری بکنی. علتش هم براتون گفتم که منجر به دشمنی میشه. خوب با کدام زن که خواستگاری شده ما خواستگاری نکنیم؟ این خیلی مهم است دوست عزیز. آیا هر زنی که یک سال پیش خواستگاری شده ما در او پیش نشیم؟ نه، زنی که یا دختری که از طرف فامیلش به خواستگار اول جواب مثبت داده شده یا برش گفته شده که ما از تو فرصت میخواییم تا با فامیل خود، با خویشاوندان خود و اقارب خود مشورت کنیم، بعد برای تو یعنی تمایل به رضایت نشان داده یا جواب مثبت داده، در این صورت هیچ کس اجازه نداره که به خواستگار ای برادر خواستگاری بکنه، به خواستگار از این خواستگاری بکنه. اما در صورتی که جواب رد داده باشه خواستگار اوله، یا دختر راضی نباشه، یا این خواستگار دوم از خواستگار اول بی خبر باشه، یا به خواستگار دوم خواستگار اول اجازه داده باشه، در این کل صورت ها باز خواستگاری اشکال نداره. در صورتی که به خواستگار اول جواب مثبت است یا تمایل به رضایت است، در این صورت ما اجازه نداریم بالای خواستگار برادرمان خواستگاری بکنیم، چون اینجا جار و جنجال و مشکلات به وجود میاد که پیغمبر اعظم علیه السلام میفرماید لا یخطب احدکم علی خطبت اخی، هیچ کس خواستگاری نکند بر خواستگار برادر مسلمان خود، منجر به دشمنی و به عداوت میشه. این سوم از زنانی بود که حرمتشان موقت بود، خواستگاری از اونا به شکل موقت حرام است. اولش زنی که در قید عدت طلاق مغلظ است، دوم زنی که در قید عدت وفات است، سوم زنی که از او کسی خواستگاری کرده و با خواستگاری اول جواب مثبت یا تمایل به رضایت داده شده است. چهارم دوستای نهایت عزیز، خواستگاری با زنی که
دین نداره، خواستگاری با زنی که دین نداره با او خواستگاری حرام است، ازدواج با او حرام است. به این معنا که زن مسلمان نیست یا دهریز یا مشرک است یا ستاره پرست است یا آتش پرست است و یا هم مارکسیزم و لینینیزم و غیر ذلک است، با این زن به هیچ قیمتی خواستگاری و یا ازدواج صورت گرفته نمیتوند. اینجا میخواییم یک نکته را اضافه کنیم دوستان حت عزیز، که با اهل کتاب قرآن کریم ازدواج جواز داده اما با مشرک و کافر جواز نداده، با بودایی، با دهری، با کسی که لا دین است، هیچ دین و مذهبی نداره و به هیچ عقیده و ایمان و چیز باور و عقیده نداره، به هیچ دین و روش و مذهبی. با وجودی که ما به یک عقیده هستیم که در دنیا یک انسانی وجود نداره که او بدین باشه، به نحوی یک نزعه دینی به داخلش است، ولی در محیطی چشم باز کرد، در محیطی که مردم بت خدا می گفت، آفتاب خدا می گفت، آتش خدا می گفت، او احساس کرد که امو معبودی که ما باید به او پناه ببرم در وقت خوف و خطر، به او اتکا داشته باشم، به او نظر نیاز پیش کنم، از او کمک بخوایم، شاید امی بت باشه، شاید امی آتش باشه، شاید امی ستاره باشه، امی مهتاب باشه، امی آفتاب باشه. خب به هر صورتی که باشه انسان بدین به دنیا نمیاد، دین داره، لکن ما هستیم که در محیطی ای به وجود میاد که بالاخره خانوادهش بدین است، خانوادهش بدین است و بالاخره این طفل بدین تربیه میکنه. ادامه بحث را دوست عزیز بعد از نشر یک حدیث دنبال بکنین، با ما باشین. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وخياركم خياركم لنسائهم رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. از أبو هريرة رضي الله عنه روایت است که رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمود کاملترین مؤمنان از روی ایمان کسی است که اخلاقش بهتر باشد و بهترین شما با زنانشان هستند. باز هم دوستای عزیز به ادامه بحثمان پیرامون مقدمات ازدواج که عنوان بحثمان است موانع خواستگاری، با کدام زنها خواستگاری صورت میگیره، با کدام صورت نمیگیره، با اشخاص که صورت نمیگیره، حرمتشان مؤبد است که سری از این صحبت شد که سه صنف یا سه گروه بودن. اول حرمتشان به اساس سبب یا خیشاوندی، دوم حرمتشان به اساس مظاهرت و دامادی، سوم حرمتشان به اساس رضاعت و شیردهی بود. نکته دوم با زنانی که حرمتشان موقت بود. یک تعداد زنایی در جامعه ما داریم که با اونا ازدواج نمیتونیم، حرمتشان موقت است، اما سبب علت وقتی زایل میشه باید اجازه داریم. اولش کسی بود که در قید عدت طلاق است، بعد از اینکه عدت سپری میشه بعد شما میتونید با او ازدواج بکنید. دوم زنانی که در قید عدت وفات است، بعد از اینکه عدتشان سپری میشه با او ازدواج میشه. اما در مسئله خواستگاری گفتیم به شکل کنایی جایز است، اما به شکل صریح از زنانی که در قید عدت وفات و یا طلاق جوهر است جایز نیست. سومش گفتیم زنانی که از اونا یا دخترایی که از اونا خواستگاری صورت گرفته، در صورتی که به خواستگاری اول جواب مثبت داده شده شما از او خواستگاری کرده نمیتونین. چهارم با زنی مشرک، زنی که دین نداره، لا مذهب و بدین است، تا وقتی که مسلمان میشه و مؤمن میشه به دین میگیره و با او ازدواج کرده نمیتونین. اما با اهل کتاب حکمش فرق میکنه. اسلام فقط ازدواج مرد با اهل کتاب، مرد مسلمانه، در مرحله جواز قرار داده، نه در مرحله وجوب، بلکه اولاتر ایست که ازدواج با اونا صورت نگیره. چون در زمان حضرت عمر رضی الله تعالی عنه مسلمان های شام که امروز به نام سوریه یاد میشه، اینها با اهل کتاب زیاد ازدواج کردن و بالاخره حضرت عمر از لحاظ سیاسی احساس خطر کرد. چرا یهود وقتی که دخترهایش بیشتر به خانواده مسلمان را پیدا بکنه، امو سر و راز مسلمان ها را به نحوی
افشا میکنه و این باعث سقوط خلافت اسلامی هم شد و این مشکلات به وجود آمد و جاسوس های یهود در خانواده مسلمان در نظام اسلامی و اصلاح ارزندام کردن و داخل شدن. به این خاطر حضرت عمر گفت شما اجازه ندارین با دخترای اهل کتاب با وجودی که جواز داره ازدواج نکنین، یعنی مکروه هست ازدواج با اهل کتاب، اما دختر مسلمان به هیچ قیمت به اهل کتاب داده نمیشه، به هیچ قیمت به اهل کتاب داده نمیشه. چرا؟ نیابت در زنا بیشتر است نسبت به مرد. امکانی عزیز که این دختر ما به اهل کتاب میدیم بیدین شود، اما دختر اهل کتاب در صورت ضرورت یا مصالح ما یا مصالح دین ما اگر گرفتیم اما مکروه هست، چون مادر اولاد ما مادر دختر و پسر ما میشه. در صورتی که ما به وظیفه بریم امکان داره دختر ما را بدین تربیه بکنه، پسر ما را بدین تربیه بکنه. پس با دختر اهل کتاب ازدواج مکروه، اما با بدین و مشرک و دهری و بودایی ازدواج حرام است. در صورتی که مسلمان میشه اما حرمت برداشته میشه. پنجم، ازدواج با همسری که شوهر داره، چون قرآن کریم میگه والمحصنات من النساء، با زنان شوهردار ازدواج حرام است. و امروز ما شما میبینیم که زنان مسلمان به نحوی فریب داده میشن، به نحوی فریب داده میشن در اکثر خانواده ها. برش میگه تو چی، تو امکان داره تو یک شوهری را گرفتی که تو چقدر خریدار داشتی، چقدر مردم میخواست با تو ازدواج بکنه. این زن فریب میتن. ولی پیغمبر میگه هرگز امتی ما شدن نمیتواند، لیس منا، از صف دینی و عقیدوی و فکری ما بیرون است. من کسی که خب به امرأتن علا زوجه، زنی را که فریب بده یا باعث جدایی و اختلاف بین زن و شوهر شوه، امتی ما شدن نمیتواند. پس با همسری یک مسلمان ما هیچگاه نمیتانیم یا به شکل سری یا به شکل کنایی یا خفیه یا آشکار ازدواج بکنیم و یا هم خواستگاری بکنیم که گناه بزرگ و گناه خطرناک است. و همچنان دوستان نهایت عزیز، ازدواج یا خواستگاری با همسری پنجم، با همسری پنجم به این معنا که یک انسان دو یا سه یا چهار همسر داره، در صورت که چهار همسرش در قید حیات باشه، طلاق نشده باشه یا وفات نکرده باشه، این نمیتونه همسری پنجم بگیره. یکی تعدد ازدواج حکمش چیست و چرا در اسلام باید دو یا سه یا چهار همسر انتخاب شوه، یک بحث خیلی مهم و خیلی جالبی هم است که انشاءالله ایره در جلسات آینده به شکل مفصل پیرامونی صحبت خواهیم کرد و تمام سوالهایی که در این راستاست انشاءالله جواب میتیم. اما در صورتی که یک مرد چهار همسر داره، نمیتونه تا وقتی که چهار همسرش حیات داره با همسری دیگه ازدواج بکنه. و هفتمش، با زنانی که با دخترایی که او با همسر ما همشیرش میشه، تا مثال با خواهر همسرمان، یعنی ما نمیتونیم بین دو خواهر جمع بکنیم. و ان تجمعوا بین الاختین الا ما قد سلف، بین دو خواهر شما جمع کرده نمیتونین و حرام است. همچنین بین دو دختر یا دو خواهر که ما جمع نمیتونیم، بین خاله و همسر هم نمیتونیم، بین خاله همسرمان، یعنی خواهرزادهش است و خالهش است، یعنی انسان خاله همسر خود گرفته نمیتونه، عمه همسر خود گرفته نمیتونه. این حرمت موقت است. هر وقتی که همسر ما طلاق میشه باز میتونه با خواهرش ازدواج بکنه. اگر همسر ما یا وفات میکنه یا طلاق میکنه، بعد میتونه با خاله از او یا میتونه با عمه از او ازدواج بکنه. در غیر از او، در صورتی که همسر ما حیات داشته باشه، با خواهر از او به هیچ قیمتی ازدواج نمیشه، با خاله از او و با عمه از او ازدواج نمیشه. نقطه اخیر میگیم که وقت ما هم تمام است. ازدواج، گرچند این نقطه اختلافی است بین علما، در مذهب احناف است که زنی که محرم است در حالت احرام به حج بیت الله احرام بسته، بعضی علما میگن از جمله امام شافعی که خواستگاریم درست نیست، نکام درست نیست، هم بستریم درست نیست، در صورتی که زن محرم بوده باشه. اما در مذهب احناف خواستگاری و نکاح درست است، همبستری درست نیست. در صورتی که زن محرم بوده باشد تا وقتی که مراسم حج در احرام سپری میکنه، با او همبستری حرام است. ای بود هشت گروه یا هشت صنفی که ازدواج و یا خواستگاری با اونا حرام بود لکن به حرمت موقت، و سه صنف به حرمت مؤبد. از اینکه وقتی برنامه ما تمام است،
تا جلسه آینده و برنامه آینده که با یک موضوع دیگه در خدمت قرار میگیریم، همه تانه به الله بی‌نیاز میسپارم. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته.